سلام و وقتتان بخیر. به فراخبر خوش آمدید. در این برنامه بحران کم‌وبی در کابل هر روز بودهای گسترده‌تر پیدا می‌کند. بحران که اکنون میلیون‌ها باشنده پایتخت را با کمبود آب آشامیدنی، افزایش هزینه‌های دسترسی به آب و نگرانی از آینده منبع‌های آبی روبرو کرده. پایتخت کشور که بخش عمده آب آشامیدنی خود را از منبع‌های زیرزمینی تامین می‌کند، در سال‌های اخیر با کاهش چشمگیر سطح آب‌های زیرزمینی، خشک شدن سدها حلقه‌چا و آلودگی بخش بزرگ از منبع‌های آب روبرو شده. رشد سریع جمعیت، تغییرهای اقلیمی، خشکسالی‌های در پی، برداشت بی‌رویه از آب‌های زیرزمینی و ضعف مدیریت منبع‌های آب از عوامل اصلی تشدید بحران دانسته می‌شوند. مگر آیا کابل با خطر خشک شدن کامل منابع آب زیرزمینی روبروست و چرا با وجود هشدارهای پیهم هنوز راه حل اساسی برای مهار این بحران پیدا نشده؟ اینجا در فراخبر. من حامد بهرام هستم و مهمان این برنامه آقای عزت الله صدیقی، کارشناس محیط زیست و رئیس مؤسسه رها هستند. بسیار خوش آمدید سیقی، وقت شما بخیر. تشکر، سلامت باشین. آیا کابل در آستانه یک فاجعه آب قرار داره فکر میکنین؟ تشکر. بهرام صاحب، موضوع آب در شهر کابل اگر فاجعه نیست به طرف فاجعه رفته رایستیم. میال ما میبینیم که وضعیت آب در شهر کابل فوق‌العاده به حالت بحرانی رسیده. میال ما شما میبینیم در ساحاتی که کاملا کمبود آب نمیشناخت ولی آل توسط کراچی و ریکشا و بشکه و اینیا آب از دیگه ساحات میارن و به فروش میرسانن. یعنی مردم یک موضوع آب مفت را که داشتن آلی هم به خرید شده و ما شخصا خودم در خانه خود امیال در هفته 2 بار 3 بار آب میخرم ولی دیگه بازم چایم کار میته، چون سطح آبهای زیرزمینی در قسمت خوشحال خان ما زندگی میکنم تا 110 متر دوجه آب چای خود ما پایین رفته، در حالی که این وضعیت 10 سال 15 سال قبل در 50 متری و 40 متری و 30 متری بود سطح آب. و هر قدر ما به طرف پایین به پشت آب میریم دیگه ما در کابل آب نداریم. می سفره ها یا طبقات آبدار آبهای زیرزمینی از خود یک سرحد داره که هر قدر ما چاره حفر کرده بریم مردم میگن که ما به آبهای دریابی خود میرسانیم، به آب دریایی و به آب بحر و این گپا کاملا وجود نداره. بالاخره ما به وقتی که سفره های آبی را میکنیم ما به سنگای مثل که صخره هایی که کوه است ما به او بر میخوریم. یعنی آب با کدام جای وابسته نیست. این سفره ها فقط به شکل طبقات منفذدار ریگ و جغل و مت و گل و اینیا ای آبها را طی میلیون ها سال در خود جذب کرده و این آل برای ما شما به صدها سال تا به حال را آب داد. ولی آب آلی که ما میبینیم قسمی که شما گفتین که استفاده بی‌رویه و خشکسالی و تغییر اقلیم و این موضوعات مشکل آب حاد ساخته و افزایش نفوس و امیال که ما ارقام ببینیم. شهر کابل در سال 2001 1 میلیون نفر نفوس داشت ولی آل در سال 2025 حدود 6 میلیون نفر آلودگی زندگی میکنه. این حال شما ایره فکر کنین اگر هر نفر روزانه 50 لیتر آب مصرف کنه در شهر که زندگیشون خوبتر است ولی اوسط حداقل 20 لیتر مصرف میشه. شما این حال ضرب و جمع بکنین به میلیون ها لیتر آب روزانه میرسه. ولی از این جمله ما میبینیم که تقریبا 90 میلیون متر مکعب فاضلاب سالانه تولید میشه. از این 1 لیترش تصفیه هم نمیشه که ما او را حداقل برای سرسبزی و برای دیگه موارد استفاده کنیم. پس ما به طرف بحران میگین، فاجعه میگین، مشکل میگین، چالش میگین، به این طرف در حرکت هستیم و شهر کابل با این مشکل مواجه است. اگر تدابیر امیال هم گرفته شود مطمئن هستیم که امین میخواستم بپرسم جناب صدیقی، از سالها به این طرف این گزارش‌ها منتشر میشن. سال گذشته مثلا رسانه‌های بیرونی هم چه در داخل چه در بیرون مؤسسه شما که کار میکنین دیگر نهادها گفتن که تا سال 2030 کابل یگانه پایتخت بدون آب خواهد باشه. چرا تدابیر گرفته نمیشه در این خصوص یا چقدر گرفته شده؟ حداقل کافی است؟ بسنده است؟ ببینین در اینجا 2-3 موضوع است که یکی دائم برای حکومت‌ها و برای دولت‌ها اولویت‌ها فرق میکنه.
و برای مردم عام، سکتور خصوصی و کسایی که آب مصرف میکنند، دهقان است برای آبیاری و برای از اینا، و کسایی که در شهر هستند، فعالیت‌های تجارتی دارن، موتورشویی دارن، حمام دارن، حوض‌های آبازی دارن. اونها به این فکر هستند که این آب ناتمام است، آگاهی ندارن، یعنی این تمام نمیشه، ما با این مشکل مواجه نمیشیم و اونها هم به شکل بی‌رویه استفاده میکنن. پس به این برمیگرده که اولویت‌های ما دائم در دولت‌ها فرق داشته. یعنی به این موضوع کارشناسا تا به 2 دهه را که من شخصا در جریان هستم، بارها صدا بلند کردن، تحقیقات کردن، راپور نشر شده، مؤسسات نشر کرده، ادارات دولتی، پانتونا، متخصصین گفتن، کسایی که در خارج هستن امیال از ستلایت و از راه دور تحقیقات انجام میتن، تمامشان میگن که ما به طرف بحران رونده هستیم. کابل گنجایش قدر نفوس نداره، آبهای زیرزمینی ما اکتفا برای قدر فعالیت‌های صنعتی نمیکنه. شما امیال ببینید تولید آب پاک در بوتل ها، ما از شهر کابل آب در بوتل مندازیم، او را باز در مارکت میفروشیم و یا همو را حتی صادر میکنیم. یعنی ما خود ما در اینجا تشنه میگردیم ولی آب ما صادر میشه. ما خلاف صنعت، خلاف فابریکه، خلاف رشد، خلاف نیستیم. یعنی 100% باید او باشه. با او هم پس نیاز دارم، به فابریکه هم، به اونو هم نیاز دارم. ولی در کجا ما این فابریکه را بسازیم؟ ایرا باید ما به طرف دریاها ببریم، یعنی در ساحات دورتر از شهر ببریم، در اون جاهایی که آب سطحی فراوان داریم، آب زیرزمینی فراوان داریم، در اونجا شهرها متکی به او آب نیست، زراعت به او آب نیست، از او برای صنعت استفاده کنیم. و در جاهایی که ما زراعت داریم، امیال شما بادرنگ ببینین، خلطه 7 کیلویی یک سیرش 40 افغانی فروخته میشه، ولی بالای از او یک خلطه من مطمئن هستم که صدها لیتر آب برای از او مصرف شده و او هم در اطراف شهر کابل است یا در لوگر است، میدان وردک است، بغمان است، دیسبز است، از همین مناطق می آید. پس در اینجا ما که می بینم برای اولویت متابال ندادیم و ای که چرا ندادیم؟ مفت بوده. این خصلت انسان و بالخصوص از ما افغان‌ها است، مفت بوده و دیگه بسیار به آسانی قابل دسترس بوده، به این خاطر برای ما به ارزش بود. ولی آله که این مشکل آمده شامل زندگی سیاسی، اجتماعی، اقتصاد، فقر و مسائل اجتماعی ما، آل ما را کوچ میتن از شهرها به دهات، از دهات کوچ میتن ما را به طرف شهرها، به طرف دریاها. آل من مطمئن هستم که برای از این موضوع توجه خواهد شد. خو امیال هم شو سر وقت است، امیال هم شو سر وقت است. ما تا هنوزم یک مقدار آب در سفره های آبی کابل داریم، ولی اینی مواردش باید مدیریت شود و حکومتداری آب ما باید دیگه هم قوی شود. شما فعالیت میکنین جناب صدیقی صاحب، میبینین با حکومت ها، مثلا با حکومت در تماس هستن، نهادهای که در افغانستان هستن یا نهادهای جهانی که در افغانستان فعالیت میکنن، سفرهای بیرونی هم میرین. در گذشته یک یعنی مردم میگفتن که خب در افغانستان جنگ بوده، بیشتر بودجه صرف جنگ افغانستان میشد. حالا که امنیت نسبی در افغانستان که میگن وجود داره و دیگر یک بودجه صرف جنگ افغانستان هم میشه، چقدر توجه میشه؟ حالا میبینین یک برنامه وجود داره حداقل شما به عنوان کسی که کار میکنین در این راستا؟ در اینجا بازم بهرام صاحب، ما که تابال میبینم اونمو وزارت انرژی و آب است، همو قانون آب است، همو مقررات آب است. ای تو تفاوت بسیار ملموس و جدیه که ما دیده باشیم که یا برای ریچارج آبای زیرزمینی باشه، یا برای صرفه‌جویی باشه، یا برای حفاظت باشه، یا برای حفاظت آبریزه ها در گرد کابل یا در اطراف کابل باشه، یعنی یک برنامه ملی و همه جانبه باشه، نداشتیم. و او علتش معلوم است. علت از اوی است که همراه ما دنیا کار نمیکنن، نهادهای جهانی کار نمیکنن، ای به بودجه دولت نمیشه و سیاسی زده شده میگن. بالکل طبعا سیاسی زده شده، دقیقاً سیاسی زده شده. امیال ما میبینیم فندا و منابع مالی تغییر اقلیم و محیط زیست که در دنیا وجود داره، بعد از اینکه تغییرات در سال 2001 آمد بالای افغانستان اونا را منع ساختن، کنسل شده و پروژه های ما یا به حالت تعلیق رفته. یعنی در پروژه های زیربنایی آب ما که دولت کس کار نمیکنه، برنامه های ارتقای ظرفیت نمیگیرن، استشن های ارزیابی آب های زیرزمینی بر ما
مرخص نمیگیرن، لابراتوار نمیگیرن، انجینیر ما ترین نمیشه، برای مؤسسات فند و امکانات برابر نمیشن. اگر همراه دولت مشکل سیاسی است، همراه مؤسسات خو نیست، همراه مردم افغانستان خو نیست که حال قربانی تغییر اقلیم مردم افغانستان شده، دهقان شده، شهروند شهر کابل شده، هرات شده، مزار شده. همین مردم 40 میلیون نفوس فقیر حال با این مشکل مواجه است. ما حال میبینیم که بودجه های ما فعلا در حالت تعلیق است و یا هم مطلق سر ما کنسل شده. فقط در حالت برای ما فن میته، مثل که ما در خون، در گل، در آب، در آوار بند بمانیم، نورستان واره، بغلان واره، با صدای دنیا هم بلند میشه، باز برای ما امبولانس هم میته، باز برای ما مواد غذایی هم روان میکنه که او هم باز به شکل قطره چکان میآید. او باز هم سیستماتیک برای ما نمیآید که ما حوادث خود توسط از او مدیریت کرده بتانیم. پس برای ازی صدای ما هم سر رسانه است، هم سر دولت است، هم سر خودم است و بیشتر از همه که صدای ما سر دنیا است، سر نهادهای بین المللی است، سر سفارتخانه هستند که با مردم افغانستان باعث تغییر اقلیم کشورهای صنعتی و پیشرفته شده، ولی قربانی از این آل کشورهای مثل افغانستان است و در سال 1992 به اساس کنوانسیون چارچوبی ملل متحد تغییر اقلیم تعهد شده که دنیا را میپذیره که ما کشورهای صنعتی باعث شدیم و ما جبران خساره مندازیم و ما در این صندوقهای مالی تغییر اقلیم پول مندازیم و این را برای کشورهای آسیب پذیر مثل افغانستان را پرداخت میکنیم تا اونمو اصطلاحات را که اینا به کار میبرند که ادپتیشن یا سازگاری است، رزیلینس یا تاباوری است، مقاوم سازی جوامع است، مقاوم سازی سیستم های طبیعی است، حفاظت از محیط زیست است، از باتلاقات، از جنگلات است، از سفره های آبی است، از آبریزه هاست. دینی بخشا همراه ما باید کار کنند. حداقل ما پلان داریم، مؤسسات ما پلان داره، ادارات دولتی ما حداقل پلانای حداقل داریم، ولی ما هم مشکلی که داریم ما آمدن منابع مالی را به افغانستان همکاری از اونها هم هستن. جناب صدیقی، نشست‌های بسیار بزرگی هم صورت میگیره. مثلا در کاپ 29 اگر اشتباه نکرده باشم در برزیل بود که از امارات اسلامی دعوت نشد، باز آخری هم در آذربایجان بود اگر درست باشم. در این نشست‌ها از روی چی صحبت میکنن؟ شعار هستن ها؟ دقیق است. ما اینمی موضوعات اشاره داشتم که دوجه ببینن، دوجه همراه ما تعهد کردن، دوجه باز میاین رئیس جمهورای کشورها، صدر اعظما، وزرای خارجه، سفیرا، رئیسای نهادهای بین المللی تا سرمنشی ملل متحد میگه climate change is not political issue, it is humanitarian issue. ولی برای افغانستان باز political issue است، برای افغانستان باز موضوع سیاسی است، برای افغانستان باز این موضوع هیچ وقت بشری نشده. بالکل در این میجه است. اینما اول حد اقل میبینیم برای ما زمینه اشتراک برای ما مساعد نمیسازند که دوجه بریم صدای افغانستان، صدای مردم، آسیب پذیری خود دوجه بگوییم، نیازهای خود بگوییم و اونمو حد اقل پلانا و پروژه سازی و ارزیابی و راپورای را که اونا میخوان حداقل افغانستان اونا را حال دارن. امیال تازه گزارش وضعیت محیط زیست افغانستان ساخته شده تا جایی که ما با اداره ملی حفاظت محیط زیست، اداره عمومی حفاظت محیط زیست به تماس هستم. اونها یک سند است که او نیازمندی از اینمی امکانات مالی از به نام NDC یا سهم معین ملی کشور اونو را تهیه کردن، ولی دنیا اونمو را حداقل قبول نمیکنه، اکسپت نمیکنه، در وبسایت خود نمیندازن که افغانستان اینمی سند حداقل دارن. پس در این جا برای ادوکسی یا برای دادخواهی دوامدار نیاز است که این را باید تلویزیون‌ها و رسانه ها هم بکنه، دولت هم بکنه، ما من حیث مؤسسات ملی هم بکنیم، جوانای ما هم، استادای پنتون ما، فعالین مدنی ما، علمای ما، تمام ما باید ما این صدا را هیچ وقت خاموش نسازیم و دوامدار برای ازی باید دادخواهی کنیم تا که صدای ما شنیده شود. در غیر صورت در این بحران‌های سیلاب و کمبود آب و گرمی و خشکسالی و در اینیا متاسفانه که ما دیگه هم عمیق‌تر میریم. پرسش دیگر در این خصوص نهادهای جهانی میخوام داشته باشم صدیقی صاحب، جدای بحث از اینکه خب با حکومت کنار نمیان یا مشکلات سیاسی وجود داره به هر لحاظی که است، ولی نهادهای شمایی که مثل فعالیت میکنن خود سازمان ملل که نماینده داره در افغانستان، از این طریق ممی مثلا دادخواهی که صورت میگیره چرا قابل اعتبار نیست به اونا؟ باز هم اینمی یکی دونرای است که در اینجا هستن، اونمو نهادهای ملل متحد است که در اینجا هستن و یکی هم اونو دونرای هستن که حالا یا در دوحه هستن یا در اروپا هستن یا در امریکا و استرالیا و دیگه کشورها هستن، در انگلستان هست، دونرای کلان هستن. اونو برای از اونو هنوز هم این موضوع سیاسی است. میگه ما منابع هنگفت را در این حالت دادن نمیتونیم، این پول تکس شهروندای ما هستن، ما در مقابل شفافیت از این جواب
جوابدهیم به ملت خود تا جایی که ما کتشان به تماس داریم و ما شنیدیم و برای ما میگن این موضوعات یادآوری میکنن و در اوسو میگن که دولت باید این سرمایه گذاری کنن، ما هم سرمایه گذاری کنیم، سکتور خصوصی هم سرمایه گذاری کنن. ولی هم رفته ما قبلا براتون گفتم یا فقط در حالت استقرار میآیند به همراه ما کمک میکنن و یا هم به نام کمک‌های بشری، مواد غذایی، دوا و اینی را میکنن. دونرها جوابشان فعلا اینمی موضوع رسمیت شناختن و موضوع سیاسی و اینی موارد هستند، ولی دادخواهی ما باید ادامه داشته باشند و ما باید به نمایندگی از مردم، به نمایندگی از قربانی‌های تغییر اقلیم، به نمایندگی از سیلاب زده‌های نورستان، بغلان، لوگر، میدان وردک، کابل، پنشیر، پروان، این ولایات چندگانه‌ای که در این سه روز گذشته ملی است. بالکل و این را باید ما هیچ وقت خاموش نکنیم و ما ادامه میتیم و ادامه دادیم. ما به سفرهای خارجی هم حتی رفتیم، در دونر میتینگ‌ها اشتراک کردیم، در اوج صدا بلند کردیم. اینمی 2 روز بعدم در یکی از ولایات یک دونر میتینگ است، در اوج بازی صدای خود بلند میکنیم. در غیر صورت این از توانایی و از ظرفیت افغانستان بیرون خواهد بود که ما با تمام قدر چالش بزرگ مبارزه کردیم. امی بحران تنها کابل تهدید میکنه جناب صدیقی صاحب یا نه روی هم رفته احتمالاً که ولایت‌های دیگر هم با این مشکل رو برشن؟ نه خیر، نه به هیچ وجه نه. در تنها کابل نه دی، زموږ ټول افغانستان د دې سره مواجه دی. هرات چې ووینه کابل دی هریږي، غور چې ووینه هرات دی ویریږي، فارا چې ووینه بیا د هغه هریږي، ننګرهار کې هم دا ستونزه لرو، په مزار کې لرو، بدخشان کې لرو، په مرکزی ولایتو کې لرو، بامیانو کې، په ټولو ولایتونو کې دا مواجه دی. تفاوت چیرته دی چې په یو ولایت کې موږ د وچکالۍ نه ډیر اغیزمن یو، د زراعت نه، په بل ولایت کې د مسؤلیت غذایی نه، په بل ولایت کې زموږ د اوبو ستونزه ده. سکیل او تاثیرات وسعت عین شی دی. همغه فقر ځپي، همغه غریب خلک ځپي، همغه دهقان ترې متاثره دی. که وچکالي راشي دهقان متاثر دی، که د اوبو کمبود ویم، که په مناسب فصل کې ورښت نه کیږي هم دهقان ترې متضرر دی. دا موضوع په ټول افغانستان په سطح باندې ده متاسفانه. در خصوص کابل یک برنامه وجود داشت که آب پنجشیر انتقال بدن به خود کابل. فکر میکنین یک برنامه میتونه که راه حل پایدار باشه نه صرفا یک چیز موقتی است اگر اجرا شود؟ البته اگر او اجرا شود، ما امی چند وقت پیش 3-4 هفته پیش شرکت آبرسانی و کانالیزاسیون افغانستان یک برنامه گرفته بودن، به او اشتراک داشتیم. در اوجا روی از این موضوع صحبت شد. او در پلان دولت است ولی او باز به بودجه نیاز داره. اونمو ارزیابی ابتدایی از این وجود داره ولی ارزیابی دقیق و تکنیکی میخواه و پول هنگفت میخواه. سرمایه گذاری بین ما که شنیدیم از متخصصین و همکارا بین 150 تا 200 میلیون دلار هزینه میخواه و او باز جوابگوی تمام شهر کابل نیست. یک قسمت کابل و یک قسمت نفوس 6 میلیونی کابل او مشکلش مرفوع خواهد ساخت. دیگه باید ما سر بند شاتوت و سر بند شاه و عروس و سر دیگه منابع باید از این سو کار کنیم. یک. دوم، دینمی آبای زیرزمینی موجود را که داریم ای باید در مصرفش تغییر بیاید. آگاهی عامه باید در خانواده ها پیش برن. امیال من شخصا از خانه خود براتون میگم در اینمی سکتور هستم، هیچ وقت مادر، خواهر، خانم اینیای ما متوجه نشده که ما در تپ آب کم مصرف کنیم ولی آل اونمو را کم مصرف میکنن. حتی او روزمره میگن میگه بر از این کدام تدبیر نیست که ما این تپای از این شیردانای از این تبدیل کنیم که آب کمتر مصرف شود. پس آگاهی آمده اینجا نقش فوق العاده مهم داره که سر از این هم باید توجه شود. سر مصرف آب در حوضهای آبازی، موترشویی، همچنان سرمایه گذاری مناسب روی تصفیه آبای زیرزمینی. ما بهتون گفتم که 90 میلیون 89.9 میلیون متر مکعب سالانه فاضلاب در شهر کابل تنها تولید میشه. 1 لیتر از این هم ما که دیدیم به شکل درست مناسب تصفیه نمیشه. تا حداقل ما صرفه جویی کرده باشیم اونمو آب تازه را که بر سرسبزی و بر هزینه‌ها استفاده به او هم نیاز داریم، به سرسبزی هم نیاز داریم. اگر دیگر روز اونمو را شاروالی کابل نکنه پس ما خودت مصاحبه میگیریم میگیم چرا ساحات سبز در کابل وجود نداره. پس این یکی با دیگه وابسته است. برای باید تدابیر منسجم، پالیسی
های منسجم، پلان های منسجم و پلان های تخصصی باید ما همین توصیه شما دولت هم هست اگر بودجه نداره حداقل میتونه روی برنامه پیشگیری صحبت کنه. دقیق حداقل در بخش آگاهی عامه، حداقل در صرفه‌جویی در آبهای در حوض‌های آبازی، در موترشویی، مصرف آبهای صنعتی، مصرف زراعتی که در اطراف کابل است، روی از این یک توجه شود. مردم آگاهی دهقان ما باید بلند ببریم از طریق ملای امامای مساجد، از طریق برنامه‌های تلویزیونی، رادیویی. تا هنوز هم مردم به این چیزا توجه دقیق و لازمه که نیاز است نشده. پس اینال باید سر ازی هم باید ما سرمایه گذاری کنیم. صدیقی صاحب در جنبندی اگر بپرسم از آبهای باران چگونه استفاده شود، مثلا به خاطر حداقل مهار این بحران، یک مسئله و دومی که اگر در کل توجه نشه بالاخره این در چگونه میبینید شهر کابل؟ بالکل موضوع جمع‌آوری آب باران یکی از میتودها و روش‌های پذیرفته شده است. در اکثر کشورهای جهان از استفاده میشه. هم در ساحات پارکینگ برشان سیستم جور کرده، هم آب شهر، آب پارکینگ‌ها را، از میدان‌های هوایی را، از روی اولی را، از بام از اینیا را جمع‌آوری میکنن، برشان چاهای جذبی حفر میشه که روی از این طرح ازی تا جایی که من معلومات دارم وزارت انرژی و آبی طرح را جورم کرد به شکل امتحانی در بعضی مناطق کابل استفاده هم شد. اینال اونو باید برش وسعت بدیم. اونو یک اقدام خوب است، پاسخگوی تمام مشکل نیست ولی یک اقدام خوب است. اونو را باید ما توسعه بدیم و پیش ببریم. آبای باران، آبای برف وقتی که میباره او را باید ما به طرف سرک و به دیگه جاها نبریم، در روی اولی به شکل جذبی در جایی که امکاناتش است باید در فصل تا به فصل بهار او را جمع‌آوری کنیم و تا او جذب شود. و در جنبندی امی نظرم است که اگر توجه نکنیم به طرف بحران میریم. در اینجا نیاز است که پالیسی های ما همه جانبه، منسجم، تخصصی شود و مشروط به این که برای ما کشورهای خارجی، سازمانهای بین‌المللی که متحد هستند به این موضوع و حق افغانستان است، حق مردم افغانستان است، باید برای ما هزینه‌های مالی و تکنیکی و تکنولوژی و در بخش ظرفیت سازی همراه ما. سپاسگزارم. آقای عزت الله صدیقی، کارشناس محیط زیست و رئیس مؤسسه راه از حضورتان در برنامه. بسیار خوش آمدین. سپاسگزارم. پایان فراخبر از شما هم سپاسگزارم.